سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب من. سلامی به گرمی آفتاب و به نرمی همه. میخوام بگم که آقا ما طی یک هفته گذشته ویدیو کوتاه آپلود کردیم. الان یعنی امروز نوبت ویدیو بلندمون بود، ویدیو لانگ بهش میگن. منتها ما طبق پست قبلی نتونستیم، وقت نکردم بازی بکنم، مثلا بازی اسفامیل باشه، هوب باشه، هر چیزی، ترانه تو لف، هر چیزی نه، وقت نکردم بازی کنم. گفتم حداقلش اینه که بیام طبق قرار و عهدی که من به شما دادم که از یه هفته یه ویدیو بلند آپلود کنم، لااقل کلامی باهاتون صحبت بکنم. میخوام بهتون خبر بدم که آقا ما هفته دیگه به احتمال زیاد از مرز ایران خارج میشیم و وقتی که خارج بشیم اینترنت در دسترس من قرار نداره به مدت یه هفته 10 روز. تو کشور مجاوریم دیگه. برای همین من داخل اون کشور شاید نتونم هر روز برای شما مثل همین روالی که تا الان داشتیم پست بذارم. خواستم این آگاهی رو بهتون بدم، ولی اگر شد در اولین موقعیتی که من رفتم اون طرف یه سیم کارت میگیرم با همون اپراتور همون کشور، برای شما باز پست میذارم. اون طرف هم که من رفتم بازم به یاد شما سعی میکنم براتون ولاگ بگیرم. بعد داخل کانال یوتیوبم یه قسمت به اسم ولاگ درست میکنم، ویدیوی ولاگمو اونجا میذارم، چون الان اگر 3 تا 4 تا برم اون کشور ولاگ بگیرم، بیشترین پست من ویدیو بلنده اون دارم خدمتتون عرض میکنم میشه ولاگ. یه قسمت برای ولاگ براش درست میکنم، بعد که برگشتم ایران 2 3 تا بازی میکنیم، یه دستم برای بازی میسازم، یه دستم مثلا برای جوکا میسازم. میگیرین؟ دیدین دیگه خودتون آگاه‌تر از من، ماشاءالله شما بیشتر یوتیوب دور میزنین تا ما تازه شروع کردیم یوتیوبو. گفتم آقا چیزی که در توانمه 6 روز ویدیو کوتاه، جوک، خنده، مسخره بازی، اینا. یه روزش ویدیو بلند میذارم، صحبت میکنیم با هم دیگه، بازی میکنیم، ولاگ میریم فلان. خلاصه میخوام به اینجا برسم که آقا اگر منو حمایت کنین من خیلی ذوقم بیشتر میشه. ویدیو سعی میکنم پر محتواتر، با کیفیت بهتر، همه چیز بهتر برای شما ارائه بدم. ما رو سابسکرایب کنین لطفاً. فکر کنم این پایین میاد، ولی من الان اینجا دکمه سابسکرایب رو اینجا میذارم که یادتون بمونه. لایک هم بزنین، اون زنگوله رو بزنین. خب دوستان من ویدیوهای کوتاهایی که میذارم اغلب 2K ویو میگیره، ولی ویدیو بلندا که زحمتش بیشتره، سختی واقعا بیشتری داره به نسبت ویدیو کوتاه، اونا که بعد ویوش مثلا یه حد تعادلی باشه. حداقل من میگم آقا به تعداد سابسکرایبام مثال میذارم الان 40 تا ساب دارم، 40 تا ویو بگیره، مثال میذارم خدمتتون، ولی مثلا 10 تا ویو میگیره، 3 تا ویو میگیره، این فشار میاد به آدم. خورده میگیرین